من یک چی برای جوانان میگم که همیشه من در یک جا نکاح بودم. تقوی دختر دعوا کرده که مرا شما چی بتید وکیلانه. ای برادر حرامه میگم نخواه گوشت خو حرامه. تو بجای که چند تا بگی که من راضی هستم اینا برید من راضی هستم تو چیکار میکنی؟ میگی تعامل است. ای برادر تو کافر نکن خودت تو حرام نکن. من میگم چیکاری شافیر؟ و تو شافیر باش تو میبری ای کالسو ای بنزین اساس گپ زن. و من ملام باید من قرآن گپ زنم. امروز بیچاره شافیر ملاقات میکنه. پادوان گئی میشه بیچاره. پادوان دکتر شده. دیگه پیشرفت نمیکنیم ما. و میبره هر کس کارش بکنه. و من ملا میگم برادر و تو حرام نخو. تو وقتی که بسر کلان آمدن جوانان عزیز بند نبند رنگ گوشت خوک حرامه. شاهد حق نداره وکیل حق نداره همش حرام است کارو. سوزن زدن شرک است. یک قرآن یک شریعت ما یک شریعت کافر است در پشت شهر سوزن زدن. من زنکار است کردم گوش شما مادر شما کافر نکشی خودتون میگی تعامل ای بعد گوش تو کار اخته بکن شافیر میخیزه قدیم رو سر به سر بشه. نه که مادران عزیز آربزانش خوشم به خوشانی از شریعت است. این در قانون اسلام نیست که تو آربزان بکنی لکن یک فال نیک است. فال نیک همی که کلو که خانه آمد دست روغن میماله از زنه که زیبا نمازخوان باشه زنه که به نماز دفع کنه بارنگ هم به نماز میشه. یک کمپیری پیری نمازخوان در دست روغن میرزه خواب کنه دعا میکنه ان شاء الله شاید با برکت شود.